آب رادیاتمون تخلیه میشه. بعد از اینکه تخلیه شد لوله رو دوباره جا می‌ذاریم، بس رو دوباره باز می‌کنیم، می‌ذاریم سر لبه بیرونیمون از جاش در اومد. حالا میایم و لبه احیانا دیدید که مخزن اضافاس همچنان فول مونده ولی از رادیات آب کم کرده، یا حالا لولمون رو به انتها میرسونیم. وقتی که رسید به انتها یه مقدار میکشیمش بالاتر که ته سیخ گیج به ته کارتر نخوره که